عشق مامان برو تاب لباسی کن. داری تاب لباسی؟ ماما من دوست ندارم راجع به این موضوع صحبت کنیم. دیگه نمیاد. بابا ایدی دیگه نمیاد. دیگه من و تو ما هم دیگه زندگی میکنیم باشه؟ باشه عزیزم؟ اجازه نداره بپرسی کجاست چی کار میکنه. یه مدت با همون زندگی کرد دیگه رفت. امیدوارم دیگه هیچ وقت برنگرد. تو دوستش داشتی؟ خواهم سیاه جمع کنم عزیزم. بذار نهار درست کنم برای دخترم. دخترم رو میبرم شهر بازی. نه ماما میخوایم بریم با بابا محمد. بابا محمد رو دوست داری؟ آره؟ بابا محمد رفت پیش دکتر خوب شد. دوست داری بری پیشش؟ بفرمایید. بفرمایید. نه خاله ما نیاز ندارم کسی بیامونه. اگه عمومی مون داره باز نکنم سیتون. اون موقعی که باید فکر بیم و فکر نبین. تمام دنیا زجر کشیم. الان به نظر ما سیمون مهم نیست که شما بیان یا نه. نه متاسفانه نه میتونم رو بکنم. خداحافظ. باش خداحافظ. چقدر یادم کردم. چی بیزنیده؟ به یه دیگه بگو چه؟ رضایت بگم آزاد. رضایت بیار؟ آقا کار خوبی چه رضایت بیار؟ چطور ریشه؟ مردم فکرشون نمیم چه حسی دارن، چه فهمی دارن، چه درکی دارن که تو با آدم صحبت کن. جو تو زنده این 4 روز ما و گو کشی کبشه میشن و دوال مرگش. واقعا بعضی وقتا متوجه نمیدم بعضی از آدم ها چطور زندگی خوشون هم بکشن و زرد میاد. چطور؟ مدرسه سوان گیجه تی دکتر نرفتی؟ نه. دکتر برای حتما. درست موف کنیم چقدر بوی ده؟ فکرم خود یه چیته و قدم بو نیده. نه بوی دار بکن نمیکوزم سر زبونم سوستال هیچی نترسم میخورم. یه دکتر برای. تی به چی دیده نرفتی باش صحبت کنی؟ نه نردگون من نیسته؟ نه این بچهش باشیش کرد خب بیمارستان اصفهان. یعنی نومه یعنی؟ امروز اندی راسته بیا؟ بعدا یه زنش بزن عجیبی تا بریم پیش زیتر کارش انجام میم لاغر بریم سراغ کار تلاوت.
کیه بابا؟ کیه بابا؟ ها؟ کی؟ کیه؟ ممنون قویمونه اینی رو مدر باز نکنم دیوتون بلند کنی به سرم نورد که بخوام در سیشم باز کنم دم پاتون تو پایین گذاشته به تو ببر بفرمایید سلام ممنون تشکر میکنم متقوم میره نیو اشتباه که ایرو می لا تمام داخل باش صحبت کنیم نه اصلا دوست ندارم بیان بالا لا تبي تمام بیایم لا جوری صحبت کنیم نه قضیه چی بیت شو بیت نه رسید بگون هر زمین مثلا او دست اول نیستم میمون بیاد دمونم بیاد رامش کن لکه میبفهم دست دادم برم بالا بفهم لا بس همه بالا بیم شما رو برم Dena, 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 ubiyam? Dena, hadi Dena Simon, Simon Simon. رو خیلی بومور بیام نه؟ ها؟ خیلی بومور بیام Atma, بله gıvan. بله یم سب Zarar değil. باشه در خدمتت Gümrükte çiftliğin bu. Zürçe çiğdenen o tema, denen o tema ya. اینا خب 24 ساعته و شالوس بکن واقعا میگویم ایدی این زن کورونه چه فقط نان خوش نداریم رو اگه شان راستگیم که خبر نوشتیم Maaşıda ama iki kar dağıya nuna. Ona şey televizyon kanalı, şey adam. بدونی چه بلای سر ما آورده ایدی فقط یه سر با کمربند ایشان شما نگوین ایدی زن داره یعنی واقعا خدا انصافش یا خدا خوشش یا ایدی اون موقع که ایدی و مسیمو و ازی خاطر بچم هیچ مشکلی نوشتین و اینطوری نیست نگو پاکویت هم زن داشتن بچه داشتن هم که تو چه تپای چریک کنی نیست آزی. از جوریه که حالا قانون توی هر بدون. خرابش اصلا هیچ چیزی که نداره. میراث هم بره. جو ازیاد شه. حالا ایتنا روزه و باز دوباره شو همین. می؟ اون جو ازیاد شه. پایدون را خود کشی چه با ماشین برمی داره همه رو. وقت لیلا داشت که لیلا زی نشه. این دوران ایدی نیست. ور او جو.
که ما جوری بیم مدار راست بیم بستونش یعنی حرفه دیستی نبود بستونش عندي جازیه تفونه بینه بایمانه ما خیلی هم خوشحال بودیم که ایدی با روسی که هم مهربون بیدی هم خوب بیدی هم جوری بی که خون دوی همون راضی بیدیم خواستیم به همیستانه بزنیم و بره بستن به بیدشتیم دستون نخور او جمعیتی که عنی ما ایوی نزدیکی که نونم استی که عنی دوباره کنه استیره عنی دوباره اومدنم کنه نزدیکی کنه ایوی نگه دارم بزیونش هیگه چه هنده ایوی کنه دوست داره خیلی میخواه من گم زندگی تا خوب و اصلا یه بره بزاد بده یه جوری بیارش برای که ما دوباره برگردم بیام با ایدی زندگی کنم و کنی احفل و دیره تا دیدانه جوری زندگی کرده ترچی قوی تردی چون جو سن خوبه سن نزدن زندگیه نزدن یه چه شکار چون زن بدبین زن جیشه سنی ما خشم همش نیاید همیسته یا تن ازدی کنه دورته یا ایدی نخش ازدی کنه ترشان ازدی کنه و تن دوست داره نتوری بیچه داخل کنی من دوی نسان شرمونده بید نسان ریز نیست که بیاره مریضن بی اصلا ناراح هستی ولی همین حرفی هم که زنین اصلا باور میکنم نه چه درسته؟ الان که خبر به فامیل مو داخل مو دیوار اما اول با من بکنیم باید رو در رو راست بیام این جلو دینا برو گوشی ما بیام ما داره زنگ میکنم رو در رو راست برای جلو الان ما یه چی بود که نفهمیده هم مو اصلا زندگی چرا در اصلا نزن زندگی چه زندگی کو زندگیش و ما این 4-5 ماهی که داریم با هم زندگی کنیم فقط ما علمش خوبی بعدش ایدی پنهون کاری تو مزه همه چه نا و دیوری یعنی چه مثلا باید من باید مخواستم و وارد زمشتی رو گم یه شکست هم میخوان یه شکست رو کنم وارد زندگی تو با این که بیام میفهمم یه زن داره حالا تیگی زینگی و شده نون آهار راست بیاد میشه بلای ایدی استم و ایدی که دست بزن ناشتر منه که تکی زیر ایدی تمام توهینه لبا میکردن یعنی این چند روز واقعا احساس کوچیک بیان احساس خار بیان نون این چه حسی ما داشتم اصلا نه اجازه دا با مامانم صحبت کنم نه اجازه دا با بابام صحبت کنم اومرم با مامان بابام گفت که فاطمه مسافرته که این اگه اومدم دارم نیامی رو یعنی چه؟ سنگی چه رفتاری به خوش نشون داد باید اول براین وش بپرسیم بگویستی چی رفتار رو نشون داد اگر دیر حضر ادرای با ماشین که مال من نیست مال زندگی اومره هم دوش هم دار میشه تمام موقع میرد اما ماشین چی نه ایدی میره کتا که زی که ماشین رو بازنی به نامه میگم با وقتی ماشین مال من نیست چطور بزنیشه نامه میگه نه باید بزنیشه نامه ایگو به کلفتی لیلا نکن سیمانه گفته پنج زینه زیره نبیم و مطلب چی داشتم که زنگ بزنم؟ بیوم از سرانه توی بیوم با یک چی بشه تو بیام به نان بردک به سیران می آورد یعنی در روز 2 ساعت برکردی تمام دونستیم قضیه است چنه بیوم میدان لیلا ناشفه شد لیلا کاراشی نونم دست چینی داره یکی بده کار شد نونم چینی دارم با من تو زدش شیرلا چی کاری به همون زینه و شیرلا اون لیلا چینی ناشفه من شد نیترم مزاید بهم در یه صورت مزاید بهم طلاق نامه منو بنویسه امضا کنه ما طلاق موسا آزادش من باش روان صحبت رو میکنم باش به زندان برم داخلاتیش هم صحبت کنم نمیگه چون لیلا خون بسیدن ها آزاد و بیمره یه بدبخته بود لیلا برم باش خوش صحبت کنم نمیگه چه باشه سیت یارم نمیگه طلاقی دام میرم اگه طلاق نده باید تا آخر عمرش همون رو واسه باید طلاق هم به تا ما آزادش کنم برم باش صحبت کنم چه باشه سیت یارم یا روی است باشه مش بگیم فاطمه نه طلاق بده لیلا چه آزادانه؟ سنن آنچی رو بکنم بده چطور سنت وضعش خوبه داره اصلا خواب و بستونی داره جرم سنگین میخور هرچی پاکی داره هرچی آزادش خب من همه کار دیم یه مثل می که ایدین دوزک نونم چه داره چی کنه زرندوزی کنه نه آزاد چه آدماتی باشه
باید جوری بود که نه تا برن صحبت کنم نمیگه سالنامه که رامونه ناوردیم زحمت ایبرن میخوام بیت را میخوام آدم برن باش صحبت کنم زبان نمیگه نمیگه لوی دانیا چون فکر نکنم لو ما هم میتونم آزارش من باش صحبت کنم آتی نکانه اونیم حسین تا یک چه دارم بخورش دادن نکنم بیه با اون رمز دندان آره همه چیزی کردم باش صحبت کنم هر تو مایلید خیلی خوش اومدید باشه خدا دارم باز برای ایدی کار خوی دارم اون نکه که بخوام برخورد خوی داشته باشم شرمنده دارم باز من مادر مورد صحبت کنم باش خدا خیلی خوش اومدید واقعا مردم چقدر پرروه چی کنی الان؟ چه ما در پاتو برو بیرون دادیم یه کاره اومد رضایت تا بیام آزاد بود ما ایره همون زجر دا یکی تو نومه این بگیم فاطمه چته خوی سلامتی اذیت سکنی یا نه علاده چشم حتما رضایت دا شاید اینو نونسته بونسته اگه چه؟ دونسته این به نظرت؟ نونسته؟ داره درومه زن داره خوش نه یه که مثلا چند روز تنیر زندانی چه نگم شاید نونسته بونسته نورم بلا مغزم کار نکنه ولی واقعا یعنی همون اول بگو پتی که ای دونستی و ما بگو ای زن داره بچه داره تا ما فکر خیال خواهمه بکن حالا ادرای گو نه زینگیون بی ایسش خدا زینگیون بی ایسش این زینش نیو بود اینو خیلی اشتباه کردن که نگفتن ولی خب به نظرم کایلا بیشتر مثل سلمون لیلایه نورم اصلا واقعا اصلا خورد رو بیاد بابا برا دوستی چی میدن آزاد کرد؟ چی نه؟ حتما با سند آزاد بودی یعنی چه با سند جرمش اینطوری نیست که با سند آزادش کنن مگر اینی که بیگناهیش رو ثابت کرده بود بیگناهیش هم در یه صورت ثابته بود که ایدی همش نمیگردن گروه تو او ایدی چون میدیم ای قبش حسابی با شایدم تعدید شده ایدی نگو با همه تونه گردن بجاریم خیلی ناراحتم که خیره اینا همه چی میدونستن و قبل بود این آدم چی قایتره هست بو غذا انگار خیلی داره اذیت کنه ها این موقع احساس کنم خیلی بود چطور ما اصلا متوجه بونی بو نه چون خم آشپزی کنم شاید به نظر ما چه اصلا اینقدر بونیه چطور بخیر موقعش اینطوری. بودن سرناس زمینی بونی هست ما اصلا متوجه بوش نی بو میخوای دکتر بره؟ دکتر چی؟ بویایی فکر کنم مشکل پیدا کرده زیادیش نفهم
لینا ماما بیا ببین برای دخترم چی پختم. لینا انگور دست ندیدی ماما؟ میخوام این شیر رو درست کنم. مگه گشنت نیست؟ از تو نمیگفتی گشنت بهت غذا بکشم برات ماما؟ لینا بیا ماما بیا سفره بزرگ برات پهن میکنم بیا. تو یه دقیقه بیا بیا ببین چی برات درست کردم. مرغ درست کردم. مرغ پشمزه درست کردم. چیکار نداری؟ دوست داری؟ باش الان بهت میدم بخوری تا وسیله ها رو آماده کنم. نه غذات اول بخور بعد جمع کن. آره تو هم کمکش کن. عشقم بیا برنج تو ببر. اگه نگفتی من همیشه کمک مامانم میدم. وایسا تا بیام برای خواهش کنم ماما. برو عقب. دوست داری مامان؟ نه وایسا تا بیام بهت بدم بخوری وایسا. الان میام میکنم براتش. ها پاشو دوست داری؟ داغ مواظب باش. وایسا تا برات درست کنم. گفتی سیب زمینی میخوام؟ مامان یه ما دیگه تولدته؟ برات یه تولد خیلی قشنگ میگیرم. آره آره سرپا اول غذامونو بخور بعد میریم. یا ببین این چه خوشمزه. معیامون تو بزن نخور. بیا این رسته کن بخور نخور خوبه. کیه؟ اونم کیه؟ چیه؟ یه دلیشتن
خوب ندم خوب ممنون سلامت. تشکر چه خبر؟ ممنون تشکر. پایی خونه دیگه چاش که ما دویم اجاره ای هم یاشتیم زندانه نه بله. کرایه دینم و نه رانی دینم و فهم حقیقت که 10 روز فرصت دنیا تحقیق یا چند باشه چشم. های چند روز فرصت دنیا تحقیق چشم باشه. ما در خدمت رسیم اختیار داری سلامت. باشه میدونم باشه. خدا خدا. این همه مشکل یا همه اضافه بی دیگه تخریه که ها به واقعا مغزم میکشه. وسیله دمونه خودش بی ها بسری هیچی نوری الان خود هیچ مغزم میکشه. یه اشتباه کردی همه استباختی سردت بیاد. طوری نی خدا بزرگه کورنش بزرگه. همش درد سر سیما. تو مشکلات ای بزرگتر داشتی همشون درسته و بیان یه هم درستی بود واقعا دلم آرامش خواه. همش آرامش هم فایده ناره دنیا بالا پایین داشته همش سبا داشته بود همش اینطوری مشکل سر مشکل هم به در میخوره. مشکل آدم قوی تری کنه ما این خواهد با کنیم. حتما قرار یه درس امتحان بزرگتری خدا وقت بجا سهمیه داره پله پله را جلو تا به امتحان اصلی برسه خواه قوی و بوی که بتری از پس مشکلات بر بیای همیشه بدتری وجود داره